حنیفه دهقانی هستم، خبرنگار میارجل. آقای دکتر، یه سوال داشتم در رابطه بانوان. در حوزه بانوان در حوزه انتخابی ایران شهر به صورت مشخص بفرمایید. در حوزه زنان چه کرد و چه برنامه‌ای دارید؟ ببین دوستان، من اولا که تبعیض‌ها و تفاوت‌ها رو قائل نیستم. چه اشکالی داشت که یکی از خبرنگاران عزیز ما در مورد خانم‌ها میپرسید. اینطور نیست که ما بگیم حق و حقوق خانم‌ها رو فقط و فقط خانم‌ها مطالبه کنن. این خانم میتونه مادر ما باشه، این خانم همسر ماست، این خواهر ماست. ببین، پس ما نمیتونیم خودمون رو جدا کنیم از این موضوعات. و امروز اگر چنانچه یک کشوری رو به عنوان کشور صاحب سبک و کشور پیشرفته میخوان بررسی کنند، یکی از شاخصهای مهم حضور پررنگ زنان و بانوان عزیز در اون جامعه است. اگر زنان ما در جامعه پررنگ نباشند، مشخصا یک جای کار میلنگه. عین پرنده‌ای میمونیم که میخوایم با یک بال پرواز کنیم. نصف جمعیت کشور را که هم صاحب فکر، هم صاحب اندیشه است و هم صاحب فناوری ها، خلق اندیشه های شگرفی هم هست و هیچ گونه تفاوتی هم نداشته، ما میتونیم این رو ایگنور کنیم. پس نمیشه. خوشبختانه خانم دهقانی، بنده تمام تلاشم این بوده که اولا کارگروه ویژه تخصصی بانوان رو در دفتر خودم خیلی مشغول کنم، درگیر کنم که مشکلات رو به ما بگن. این مشکلات رو فقط خانم ها به ما میگن. اینطور نیست ما میگیم که مگر آقایون فقط مشکلات آقایون رو میگن. بعضی مشکلات و چالش ها عمومی زن و مرد نمیشناسه. ما میخوایم که در اون چالش ها و حل اون معضلات هم زنان باشند و هم مردان باشند. الان در حوزه انتخابی بنده من 3 شهردار زن دارم. شهردار اسپکه، 2 شهردار و بقیه بخشدار لاشار، بخشدار مرکزی کلات سرباز. و من تلاشم بر اینه که زنان، مطمئنم که زنان مثل مردان میتوانند نقش آفرینی موثرتری داشته باشند. کما اینکه دوستان، ما دانشجو بودیم، سر کلاس درس بودیم. آیا سر کلاس درس بهترین دانشجوها دانشجوی پسر بودن، دانشجوهای دختر بودن؟ پس واقعیت اینه که زنان جامعه ما این توانایی را دارند. اگر چنانچه جفایی در حق بانوان عزیز ما شده، این جفا رو مردان استعمارگر انجام دادند که انشالله این نگاه و این نگرش مردان به زنان نگرشی متعالی تر باشد.